سلام، ما اومدیم با اولین پرونده جناییمون. من آیسانم، من سرنم. قراره با هم کلی پرونده جنایی تحلیل کنیم. تا حالا فکر کردین توی کشور خارجی تنها بمونین چه اتفاقی میتونه براتون بیفته؟ بدون پول، بدون گوشی، بدون پاسپورت و ناگهان احساس کنین که دنبالتونن و قصد جونتون رو دارن. این یکی از عجیب ترین گم شدنهای توی تاریخه. لارس مهندس 28 ساله آلمانی بعد از یک سفر معمولی به بلغارستان کاملا ناپدید شد و یه ویدیو از خودش باقی گذاشت که اون ویدیو کل جهان رو حیرت زده کرد. جون 2014 لارس به یکی از شهرهای ساحلی بلغارستان وارنا سفر میکنه. اونجا همه چی به راه بوده، مشروب، فوتبال، دریا، همه چی اوکی بوده. تا اینکه یه شب با یکی از طرفدارای تیم محلی فوتبال وارنا دعواش میشه. یه ضربه محکمی به گوشش میخوره و دکتر تشخیص میده که این ضربه باعث شده پرده گوشش پاره بشه. و لارس دیگه نمیتونه با هواپیما برگرده آلمان. به خاطر همین دوستاش اونو تنها میذارن و اون تنها میمونه. لارس میره توی هتل ارزون قیمت توی یه محله متوسط رو به پایین. زمانی که میرسه به هتل از پذیرش هتل کمک میخواد، میگه که کمکم کنین، یه نفر دنبالمه. و رفتارهای خیلی عجیبی اونجا از خودش نشون میده. حتی از اونجا به مادرش پیام میده که لطفا حسابای بانکی منو مسدود کن، یه نفر دنبالمه. غذا نمیخوره، صحبت نمیکنه، ترس و واهمه داره، همش استرس داره. حتی زمانی هم که توی هتل بوده خیلی رفتار عجیبی از خودش نشون داده. شب توی دستشویی قایم شده، آشفته بوده، پرخاشگر بوده، عصبی بوده، خیلی حالات عجیبی داشته، انگار که واقعا یه نفر دنبالش بوده. صبح روز بعد لارس به پزشک فرودگاه مراجعه میکنه تا بررسی کنه ببینه میتونه پرواز کنه یا نه. دکتر براش یه آنتیبیوتیک تجویز میکنه. همه چیز خوب به نظر میرسه تا اینکه یهو به دیوونه بازی میزنه، میگه من نمیخوام بمیرم، اونا منو میخوان بکشن. همینجوری بی‌محابا کیف و پاسپورت و پول و همه چی رو روی میز رها میکنه و از فرودگاه فرار میکنه. تنها چیزی که از اون زمان هست فیلمیه که فرودگاه گرفته که لارس به سرعت داره فرار میکنه از فرودگاه و به سمت حصار رو رد میکنه و به سمت جنگل میره. از اون روز به بعد دیگه هیچ ردی ازش دیده نشده. هیچ کس هیچ خبری ازش نداره و عملا ناپدید شده. کسی هم در موردش چیزی نمیدونه. اینکه آیا توهم بوده یا اثر دارو بوده یا واقعا کسی دنبالش بوده یا زمانی که فرار کرده تو جنگل از گرسنگی تلف شده یا حیوانات مثلا هیچ کس نمیدونه. و این واقعا یه سردرگمی خیلی بزرگه تا جایی که مادرش همچنان دنبالشه بعد از 10 سال. و اینکه نه جسدی ازش پیدا شده نه چیز دیگه ای، نه بعضی هم میگن که قرار بوده اصلا این فرار رو انجام بده تا یه هویت جدید داشته باشه، یعنی تمام اینا یه بازی بوده برای اینکه یه هویت جدید داشته باشه، یه زندگی جدید رو شروع کنه، چون ازش هیچ خبر دیگه ای نیست، نه با خطی تماس گرفته نه تلفن. فرارش هنوزم یکی از ترسناکترین ویدیوهای ثبت شده است. شما چی فکر میکنید؟ آیا اون واقعا داشت فرار میکرد؟ حالا از ذهنش یا از خودش؟ بچه‌ها نظراتتون رو توی کامنت ها برامون بنویسید. لایک، سابسکرایب و زنگوله یادتون نره. این فقط یه پرونده است، ماجراهای بیشتری در راهه. ما هر هفته براتون یه داستان عجیب و واقعی رو تعریف می‌کنیم. مرسی که همراهمون بودید. ممنون.